دوستlar و قومای گل سلام. برای واقع آمدم لیک فروزن اما من پیشترین ویدیو خواستم تنشو دادم چند روز می کست بسیار بد نمونه یخیشتت دیگه منی از کست ما میخوایم یک ریفلکشن قد شما شیر کنم خاطر ما گفتم دو تقسیم کنم موسم والا ویدر دمنی یک دانه ویدیو بیلم ریفلکشن خورکست منی دیگه ویدیو کنم چا کی تایم دوستار ضایع نکنم اونایی که میخوای ریفلکشن کست گوش کنه. خب منی ریفلکشن امروز نکست ما میخوایم صرف دو دعا را کست دیفرنس کست منی شما بگم یک دعای مسلمانه قد یک دعای عیسایی که در نظر از ما کست دعای عیسایی منی کست خوش مماد هم خاطر میخوایم قد شما کست شیر کنم من شما شندین مسلمانان که مطلب منی دیگه جای که میشه که دعا نه مگر خدا مشکلات تر کست آسان کنه لیکن عیسایی ما شنیدم شاید شما جگه خانده باشین شنده باشین که مگه از خدا نخواهی که مطلب مشکل تو آسان کنه بلکه از خدا بخواهی که تو را او قد استرنگت بده تو را قد طاقتور کنه تو را قد مضبوط کنه که تو بله مشکلات کسته قابو پیدا کنی. ما هر کس بسیار زیاد خوش مچد که مطلب تو دو طرز سوچ کسته بیسیکلی کسته تو نشون میده. یک طرز سوچ میخواه کسته خدا مشکل از نار آسان کنه، یک طرز سوچ میخواه خود کست مشکلات خور قابو کنه. برای زو کست او طاقت میخواه، شرنگت میخواه، مضبوطی کست میخواه. بس اون موضوع بس مطلب دعا خالی نیست که مطلب دو طرز فکر است. وقتی که توی تر سوچ نکی مطلب توی قصد طاقت تو خدا قصد طاقت و شرنگت تو سپوش چموریم تو دقیقا می سایزی مشکل خطو نمونی بس تو کست تلاش نکی مشکل تو حل کنی. مطلب اصل بیسیکلی ما میخواستم میر شیر کنم لیکن ما کست قد زیر میخوایم که تر ساده نباشه میخوایم کست قد یک ریزه استوری بیکاپ کنم البته ما استوری رو نمیخوایم دیتیل کست قد شما قصه کنم از خاطر ازی که یور کس ما میخوایم برای روز دیگه کنم او کست استوری جی پی مورگان است. شاید شما یک گلوک داکومنتریش توخته باشین کتاب خوانده باشید درباره شیشینیده باشین درباره کست لیکن ما خالی میخوایم یک کویک چند پوینت ها کست منیش میگم پیش از جی پی مورگان کست وال استریت امریکا که مرکزی خرید فروخت استاکا و کمپانیا و باندا است دیگه او کست منی زو بسیار مردمان خدیدی کمپیت میکرد بسیار میسی بسیار تر در بدر حساب کنو که کدی دیگه خنا کمپیت میکرد تر دیگه تر خاص ارگنایز کست نبود دیگه هم خاطر کست از خاطر کمپیتیشن زیادتر بیزنس ها کست هرت میشد. بس جی پی مورگان اول نه آدم بود که نه صرف اندستری که کمپیت میکرد اونار کست ارگنایز کرد در صورت ترست کست برش کست جور کو بورد اف ترستیز که شما کست گپشپ کست میشنه بعد جایزی که اونا کمپیت کنه اونا کست کوآپریت شروع کرد نه صرف اکانومی ری تر بسیار زیاد مضبوط کرد بلکه اونا کست فایننس و اینوستمنت رو کست بسیار زیاد مضبوط کرد. یعنی وال استریت را کست منه کٹ گروپا تبدیل کرد و او گروپا کست بیزنس ها کست به صورت گروپا که مادنا ریسورسز خیلی جایی کو در جای کمپیت کو آپریت کنو اکانومی امریکا کست بسیار زیاد پیش برد. یک کلان رول داره مطلب منی از اینکه اکانومی امریکا کست شو کست منی اقتصاد امریکا صنعت شد کست بسیار زیاد کست منیش پیش برد. دیگه می جی پی مورگان شاید شما شنیده باشین که بینیش کست زخم بود زخم بینیش از بس که بسیار کٹا بود بینیش کست رویش بسیار شیبی رویش بخی بدلی کرده شکل بسیار بدلی کرده هم خاطر کست زیادتی ما کست بینیخ پوت میکرد یا عام مردم کست زیاد ملاو نمیشد و اگر فوتوگراف هم که میکرد اول نه فوتو شاپ است که منه چیزا کست گو کس منه دیگه شما فوتوش شده باشین بینیش پس کٹا معلوم نمیشه خاطر از که اونا کست اول نه چیزا بود که فوتو زور کست فوتوگرافر میگفت فوتو زیر کست چینجز کرد تاکه بینی زیر کست اکچوال سایز کست منش کست نشان نده دیگه خو جی پی مورگان زر مقصد ایگه باش ما گفتم نه صرف لاویزو بلکه یک دوان که اقتصاد امریکا فول قریب تاپر قریب کرش نور کست رو بیل اوت کردم ترکیالی بیزنس ها کست که میخواد چیزش نه 2000 که تاپر دت او حکومت بیل اوت میکرد او زمان یه بیزنسمن کست او حکومت رو بیل اوت کرد اقتصاد شرکت دیگه. خب اینال کست یک مطلب یک چند چیزش بود که ما گفتم خوی مطلب نمیخواستم تعریف جی پی مورگان کنم مثلا مقصد از ما بود که مو دوار که ما گفتم میزد که بود دوانه که مشکلات تو کست چیزش آسان شونه
بلکه دعا کنو که خدا تو رو طاقت بده که تو بله مشکلات قابو پیدا کنی. از خاطر زی بود که جی پی مورگان را که تر جور کردی اور کس منی دیستی بابی زی کس کتا رول داشت. بابی زی کس بینکر بود، بزرگ کس که دیدت بچهش ټیلنټیده میخواد چیزا کنه، بزرگ کس برای تعلیم در لندن رای کرد. بس از اونجی اصل پوینت که ما خواهم از ویدیو بگم اینی است که از اونجی بابیش از این خواستت که تو که اونجی مارکیت را که ابزرو منی، باند را که تو اونجا ابزرو منی، تو هم ابزرویشن خورا مشاهدات از خود خورا در صورت خط لکایی که در زمکه استری تو اینی یک اینفارمل ترینینگ اصل بسیار امپورتنت. تو که از یک بچه میخوای که تو ابزرویشن خور برای تو لکایی کنه رایی کنه در صورت خط دیگه اون مجبوره که است بخانه مشاهده کنه ابزرو کنه تاکه مطلب صحیح رپورتینگ کنه بزرگ لکایی نه هستو کو نه صرف ابزرویشن چه مضبوط میشه بلکه اور کس بیان کدوشی کمیونیکیت کدوشی کس مضبوط میشه و یک کی چیز است که اور قابل ذکر کی مطلب در فیوچر نه صرف بزنس ار بفهمه بلکه قابل ذکر کی اندستری ار و سرمایه دارا را کس مطلب نه که ترید مکت ترید رار اونار کس یک جای کی کنه و یک کرتا بله اکانومی یک ملک را کس یک اقتصاد چه کس بالکل برایش کس شیپ بیده دیگه تو کو مطلب او استرنگت منیش که ما دست خاطر چیز ما چطور ما کس توی پرکتیس ما میخوایم اونو استوری رم کس شما رو بگم که استرنگت خالی از دوانه ما استرنگت از پرکتیس ما همزو خاطر کس همون چیز که برای جی پی مورگان کار کرد یقین کو برای زمون کس کار شما از اندیویدوال اگر میخواین که مشاهدهش مضبوط شنه ابزرویشن مضبوط شنه شما بخاطر منی گو فیلد کنتریبیوت کن منی زندگی کنتریبیوت کن برای مردم کنتریبیوت کن امپورتنت ہے کہ مطلب ہر فیلڈ شما خوش ترین چاہے کہ میڈیکل ہے چاہے کہ فائنینس ہے چاہے کہ بزنس ہے چاہے کہ گو فیلڈ انجینئرنگ ہے چاہے کہ سیاست ہے ہر فیلڈ شما منشستین ایجوکیشن ہے برای دوباره فیلد خب بخوانین مشاهده کن ابزرو کن ابزرویشن خوش کن لکایی کن خوش کن ریکارد کن و یک مقصد از ویدیو از ما میسته مطلب ما که ریفلکشن میگم ریفلکشن از ما میگه که بیسیکلی ما که ابزرو میگم چیز را گفت مشاهده نم میخوانم سوچنم زما خود شما که است شیر نم دیگه یک مقصد هم است که ما میخوایم کلچر که است پروموت کنم دیگه خب دوستا که است دیگه مطلب یک کته چیز است که شدن شما برای خودتون میتونین شما میتونین برای شاگردای هم کنین برای اولادای هم کنین. خب کوشش نو ویدیو لینک نشنه قدم زی میسیج که است که دعا کن که پروردگار که است شما را طاقت بیده شما له مشکلات که است قابو حاصل کن. تشکر دوستا.